من برادر عزیز از غضب الله میترسم و ای گپ چپی دنیایی باشه از همین تهمتی ناگهمان، برای که تهمت چیزی بزیبه یا تهمت میکنن تا حقیقت در مردم آشکار میکنی، تا حقیقت مردم میفهمن که خیلی چیزا حلش میشوند. تهمت همون چیزی بزیبه که بعضن وقت تا همون تهمت مردم میفهمن که سری همون آدم میخورن. اکه حاضرها حکم قتل بین رفتگه نکیم همی زیادی از شیر بچه هایی که در زندان ها ششتگن همینا تهمت قد ششتگن. تهمت چیزی بزیبه. من همی تهمتم گفتی اوگه پا چشم خم میخورم، میترسم همی تهمت دیگه. هیچ میترسم، هیچ دیگه نمیترسم.